همون جوری که قولشو داده بودم توی این ویدیو میخوام راجع به اجاره خونه توی کشور هلند حرف بزنم و چالش‌هایی که داره. سلام، خوش اومدید به یک ویدیو دیگه. اگه دفعه اولتونه که دارید ویدیوهای منو تماشا میکنید، من سینا هستم، توی کشور هلند زندگی میکنم و توی این کانال اطلاعات راجع به کشور هلند، تجربیات خودم، یه سری ولاگ ها مربوط به مسافرت و گشت و گذار توی هلند رو توی کانالم میذارم. پس اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید و ویدیوها رو دنبال کنید. خب همون جوری که میدونید توی این ویدیو میخوام راجع به اجاره خونه توی کشور هلند صحبت کنم و این موضوع میتونه خیلی چالش برانگیز باشه. حالا چرا این حرف رو میزنم؟ آخرین اطلاعاتی که هستش، آخرین آمار داره نشون میده که توی هلند بین 900,000 تا 1,000,000 خونه برای اجاره نیازه. خب این به این معنیه که تقاضا زیاده ولی عرضه کمه، که این باعث میشه هم قیمت‌ها بره بالاتر، همون پروسه زمانی که شما باید دنبال خونه باشید و خونه رو پیدا کنید بیشتر بشه. به صورت کلی دو مدل اجاره خونه توی کشور هلند هستش. یه سیستم میشه سیستم سوشیال و اون یکی میشه همین بازار آزاد که یه سری افراد به صورت شخصی خونه دارن و اینا رو برای اجاره میذارن. برای گرفتن خونه های سوشیال یه سری شرایط خاصی داره، یعنی که مثلا شما باید درآمد سالانه‌تون از یه حدی پایین‌تر باشه. دقیقش رو نمیدونم الان، ولی فکر میکنم بین 50 تا 54 هزار یورو در سال هستش. و اگه هم که مثلا 2 نفر هستید باز باید مجموع درآمداتون از یه سقفی کمتر باشه که شما شرایط گرفتن این خونه ها رو داشته باشید. و بعد از اینکه دیدید شرایطش رو دارید باید با توجه به اون محله‌ای که زندگی میکنید و میخواید خونه رو اجاره بکنید اونجا برید ثبت بکنید درخواستتون رو و بعد توی نوبت واسید تا خونه‌ای که خالی میشه بهتون بدن. این موضوع خیلی میتونه زمان بر باشه. مثلا محله‌ای که ما توش زندگی میکنیم برای خونه‌های سوشیالش به صورت میانگین 10-12 سال باید صبر کنید و اگه بخواید خونه حیاط دار بگیرید باید 20 تا 25 سال صبر کنید. البته من اینی که دارم میگم به صورت میانگینه و باز هم محله با محله مختلف فرق میکنه. این محله‌ای که ما هستیم درخواست واسش خیلی زیاده و معمولا افرادی که از ایران میان خب براشون خیلی سخته که بخوان از این خونه‌های سوشیال بگیرن، مخصوصا تو ابتدا که ورود میکنن خب نیاز دارن که سریع خونه‌ای رو برای خودشون فراهم بکنن. واسه همین من دیگه زیاد وارد جزئیات برای خونه‌های سوشیال نمیشم، میریم به قسمت بازار آزاد که اکثریت کسایی که از ایران میان احتمالاً باید از همین روش بازار آزاد خونه برای خودشون پیدا بکنن. حالا برای بازار آزاد دو روش هست که میشه انجام داد. یکیش اینه که شما میرید یه دونه مشاور املاکی اونجا میگید که من دنبال خونه هستم و اونا راهنمایی و کمکتون میکنن. روش دوم اینه که شما بخواید خودتون مستقیم دنبالش باشین و مستقیم از خود صاحب ملک خونه رو اجاره بکنید که من این روش رو خیلی بهتون پیشنهاد نمیدم، واسه اینکه همونجوری که گفتم اجاره خونه توی کشور هلند کار آسونی نیست پیدا کردنش. شما بخواید از طریق آژانس اقدام بکنید به صورت میانگین میتونه 3 ماه زمان بر باشه تا خونه مناسبتون رو پیدا بکنید و اگه بخواید خودتون مستقیم اقدام بکنید میتونه حتی 1 سال زمان ببره، مگر اینکه مثلا خوش شانس باشید و یه خونه رو بتونید خیلی سریع پیدا کنید. البته بازم بگم این زمانهایی که الان من دارم بهتون میگم با توجه به محله و شهر میتونه متفاوت باشه. حالا شما اگه از طریق آژانس هم بخواید اقدام بکنید هزینه‌ای که آژانس ازتون میگیره اجاره 1 ماه اون خونه هستش. حالا این سیستم کار مشاور املاکی‌ها به چه شکلی هستش رو میخوام بهتون توضیح بدم. زمانی که یه دونه خونه مثلا موجود میشه و اینا میان لیستش میکنن حدودا مثلا 250 تا درخواست واسه اون خونه میاد که از این 250 تا به صورت میانگینی بخوایم بگیم مثلا 50 تا 200 نفر هم شرایطش رو دارن. حالا من این آمار رو از کجا دارم؟ اینا رو من همه رو از برادر سوسانا گرفتم. مادر و برادرش مشاور املاکی دارن و من اطلاعاتی که دارم تو این ویدیو بهتون میدم از اعداد و ارقام این اطلاعات رو از اونا گرفتم که دوست داشتم یه ویدیویی درست کنم که واقعا اطلاعات خوب و مفیدی براتون باشه که بتونید واقعا ازش استفاده بکنید. پس اگه هنوز ویدیو رو لایک نکردید همین الان ویدیو رو لایک کنید و ادامه ویدیو رو همراه من باشید. داشتم میگفتم که مثلا بین 50 تا 200 نفر هم این شرایط رو دارن. حالا این شرایطی که میگم چیه؟
میتونم بهتون بگم که مثلا 80% مشاور املاکی یا شرایطی که از شما میخوان یکیه. حالا میتونه یه کمی مشاور املاکی و مشاور املاکی متفاوت باشه. من یه سری از این چیزهایی که مثلا ازتون میخوان و میلش رو واسه من ساندر فرستاده. مثلا چیزهایی که چک میکنم واسه شون مهمه، مدت قرارداد کاری که شما دارید هستش. و میان مثلا کردیتتون رو چک میکنن و BSN نامبر باید داشته باشید. البته BSN نامبر رو تو ویدیوهای دیگه هم صحبت کردم، چیز خاصی نیست. شما زمانی که مقیم کشور هلند بشید میرید اون BSN نامبر رو تو همون چند روز اول میگیرید و مثلا نوع کانترکتی که برای کارتون دارید چجوری هستش. این موضوع خیلی مهمه و اینکامتون ماهیانه حقوقی که دریافت میکنید. این چیزاییه که مثلا زمانی که میخواین خونه رو چک بکنید برای اون مشاور املاکی ها مهمه. وقتی میگم مشاور املاکی در اصل همون صاحب خونه هستش، چون اینا به هر حال یه حالت واسطه دارن دیگه. ولی خود مشاور املاک معمولا اینا رو همه رو چک میکنه که مشکلی در آینده پیش نیادش. بعد حالا اینا میان مثلا گلچین میکنن از بین اون افراد و میان مثلا 1 ساعت توی 1 روز رو اختصاص میدن برای بازدید که به هر کسی مثلا به صورت میانگین 10 دقیقه زمان میدن. بعد مثلا چند توی 1 ساعت 2 ساعت یا 20 نفر میان این خونه رو نگاه میکنن و حالا کسایی که اوکی میدن بهشون که میخوان، بعد میرن برای ادامه داستان که اینا بعد باز بگن حالا به کدوم میخوان که این خونه رو اجاره بدن. حالا یه چند تا نکته هستش که باید بهتون بگم. یکیش اینه که طبق آخرین قانون کشور هلند شما زمانی که دارید یه خونه رو اجاره میکنید از شما حق اینو ندارن که بیشتر از 2 ماه اجاره خونه رو دپوزیت بگیرن. یعنی ماکسیمومش 2 ماه اجاره خونه هستش. حالا 2000 تا باشه مثلا میتونن 4000 تا بگیرن، 1000 تا باشه میتونن 2000 تا بگیرن. یه نکته دیگه هم که مثلا باید حواستون باشه، شما اگه مستقیم از خود صاحب ملک بخواید خونه رو اجاره بکنید، معمولا قراردادایی که اینا استفاده میکنن قراردادهای قدیمیه که از قبل داشتن و اعتبار قانونی نداره و ممکنه که 2 فرد دیگه به مشکل بخورید. واسه همین اگه از طریق آژانس املاکی این کار رو انجام بدید دیگه خیالتون راحته که کنترکتتون که دارید همه چی خیلی درست و اصولیه. چون که مخصوصا زمانی که شما خونه رو اجاره میکنید خیلی از هزینه‌های خونه رو صاحب ملک باید پرداخت بکنه و شما برای تعمیرات و اینا اکثر چیزهاشو اصلا هزینه‌ای پرداخت نمی‌کنید. البته یه نکته هم بگم، باز همینجا الان یه دفعه یادم اومد، چون توی کامنت ها واسه من یه نفر نوشته بودش که توی خونه های هلند عادیه که مثلا کف پوشینا چیزی نیست شما زمانی که اجاره میکنید. آره توی کشور هلند میتونم بگم که 99% مواقع به همین شکل. شما زمانی که یه خونه رو اجاره میکنید کف پوشینا هیچی نداره و شما باید خودتون اینو بذارید و دلیلش هم نمیدونم حالا دلیل به چی میگن خاصه اونطوری داشته باشه. یکی از دلایلش شاید اینه که معمولا خود هلندیا زمانی که وارد یه خونه میشن میخوان زندگی کنن دوست دارن که خیلی چیزاشو نو تمیز بکنن. مثلا کفپوشو خودشون میذارن، حتی دیوارا رو اینا رو همه رو رنگ میکنن. اینجا معمولا زمانی که یه خونه میخواد حتی برای اجاره بره میبینید که 1 هفته 2 هفته بعضی وقتا حتی تا 1 ماه دارن توی اون خونه کار میکنن، همه چی رو باب میلشون درست میکنن و بعد نقل مکان میکنن. الان دارم ویدیو رو ادیت میکنم، یه نکته بود گفتم اینم بگم. حتی زمانی که شما خونه رو اجاره میکنید و کفپوش میذارید بعدش که میخواید از اون خونه برید باید خودتون دوباره کفپوشا رو همه رو بکنید. حتی مثلا این خونه‌ای که الان ما توش هستیم اینم کفپوش نداشت، دیواراش اصلا این رنگی نبود. اگه خاطرتون باشه من یه ویدیوی کوتاه هم توی کانال گذاشتم که داشتیم اتاقا رو رنگ میزدیم که همه این کارا رو داشتیم خودمون انجام میدادیم. این جور هزینه‌ها پای خودتونه. ولی مثلا به طور مثال آیفون خراب میشه یا مثلا پکیج به مشکلی میخوره، همه اینها میاد جزو اون قرارداد شما. ولی باز هم زمانی که دارید خونه رو اجاره میکنید باید تک تک اینا رو چک بکنید که چه هزینه‌هایی پای شما هستش و چه هزینه‌هایی پای صاحب ملک. چون که نکته‌های مختلف زیاد داره من اینجا توی کاغذ نوشتم، بعد هی دارم چک میکنم که همه رو بهتون بگم چیزی جا نیفته از قلم. خب یه نکته‌ای هم بهتون بگم، اینم حواستون باشه مخصوصا برای کسایی که از ایران تازه میخوان بیان و ممکنه که از ایران اقدام بکنن. به این خیلی حواستون باشه. خیلی از سایت ها هستن که
میان مثلا یه سری خونه ها رو بهتون نشون میدن، عکس میذارن با یه قیمت خیلی خیلی مناسب و شما نگاه میکنید میگید اوه این چقدر خوبه این قیمت. و بعد برای اینکه بخوان اطلاعات اون مشاور املاک یا اون صاحب خونه رو به شما بدن، میگن که باید عضو سایت ما بشین و یه هزینه رو پرداخت بکنید. وقتی که این داستان رو دیدید سریع از اون سایت بیاید بیرون، واسه اینکه این سایت ها بیشتر کلاهبرداری، یعنی بیشتر میتونم بگم همشون کلاهبرداریه. کارشون چیه؟ میان مثلا یه سری عکس‌ها و موردایی که برای اجاره از سالهای قبل هست و میان یه عالمه میذارن و بعد اینکه شما هزینه رو پرداخت میکنید و اطلاعات تماس رو بهتون میدن، بعد شما مثلا به آژانسی زنگ میزنید راجع به خونه میپرسید، میگه که مثلا این مال 4 سال پیش بوده. و این سایت ها رو اصلا بهشون اعتماد نکنید. کلا توی هلند 2 تا سایت هستش که خیلی معروفن برای اجاره خونه و برای خرید خونه، که یه دونشون بیشتر مخصوصا برای اجاره خونه خوبه، یکیشون برای خرید خونه، که من جفت لینک ها رو واسهتون پایین توی دسکریپشن میذارم، میتونید برید اونجا چک بکنید. من خیلی نکته های مختلفی از سانده پرسیدم و یکی از چیزهایی که مثلا به من گفت این بود که گفت اگه شما حیوان خونگی نداشته باشید این موضوع باعث میشه که خیلی سریعتر خونه پیدا بکنید، چون خیلی از صاحبخونه ها وقتی که میفهمن حیوان خونگی دارید دوست ندارن خونه رو اجاره بدن، چون معمولا ازتون یه سری اینجور سوالا هم میپرسن زمانی که میخواید خونه رو اجاره بکنید. من بین ویدیو قبلیم تا این ویدیو یه کمی فاصله افتاد به این دلیل که من مریض شدم، برای توی سفر رفته بودم بلژیک و اونجا مریض شدم و بعد اینکه حالم خوب شد هنوز این سرفه با من تا چند هفته مونده بود و نمیشد که بیام جلوی دوربین صحبت بکنم واسه اینکه همش سرفه‌ام میگرفت. و بعد از اونم یه چند تا سفر رفتم و خیلی دوست داشتم که ازشون ولاگ واسهتون درست کنم. دبی رفتم، سوئد رفتم، ولی به این دلیل که با خانواده بودیم و تعداد یکم زیاد بود دیگه نشد که ویدیوهاشو بگیرم. ولی ویدیوهای دیگه رو توی کانال واسهتون میذارم. مخصوصا دوست دارم یه دونه ویدیو مربوط به خرید خونه براتون درست بکنم که راجع به اون هم اطلاعات داشته باشید و کلی ویدیوهای دیگه. مثل همیشه اگه سوالی داشتید حتما واسم کامنت کنید، جوابتون رو توی کامنت ها میدم. سوالی، انتقادی، پیشنهادی، مرسی که کانال رو حمایت میکنید. ممنون میشم که همین الان این ویدیو رو هم لایک کنید اگه هنوز لایک نکردید و تا ویدیو بعدی خدافظ.